بسم الله الرحمن الرحیم. به جلسه نهم 0 تا 100 بیماری‌های ورم پستان در گاو شیری خوش آمدید. در این جلسه یکی دیگه از باکتری‌های واگیردار مسبب ورم پستان رو با هم مرور می‌کنیم. اگر یادتون باشه در جلسات قبل چند تا میکروب مسبب ورم پستان واگیردار در گله‌های خودمون رو با هم مرور کردیم. اگه حضور ذهن داشته باشید، یکی چی بود؟ استاف اورئوس بود، 2 استرپ آگالاکتیه بود، کورینوباکتریوم بوویس بود و مایکوپلاسما ها. در این جلسه مایکوپلاسما ها رو با هم مرور میکنیم. آمادگی داشته باشید، میریم میاییم. ورم پستان مایکوپلاسمایی در گاو شیری، مایکوپلاسمال ماستایتیس. یه تاریخچه و سیمای این بیماری به صورت مختصر خدمت شما بگم. گاوها تو هر سن و یا هر مرحله از شیرواری ممکن مبتلا به این میکروب بشن. اول کار چند تا کد خدمت شما بگم. هر جمله‌ای که خدمت شما عرض میکنم میتونه توی فارم به درد شما بخوره. یادتون میاد در مورد استاف اورئوس عرض کردم که ورم پستانی هستش که به صورت فوق‌العاده معمولاً تو اوائل دوره شیرواری خودشو نشون میده. اینجا داریم میگیم و معمولاً اونجا هم گفتیم که چی؟ معمولاً در سنین جوانی، یعنی تو تلیسه یا شکم یک بیشتر این حالت اتفاق میفته. اما اینجا داریم میگیم این گاوها در هر سنی و یا هر مرحله شیرواری میتونه این بیماری رو از خودش نشون میده. در مورد استرپ آگالاکتیه هم خدمت شما توضیحاتی دادم اگه حضور ذهن داشته باشید. در مورد کورینوباکتریوم هم خدمت شما گفتم. خب در اوایل شیرواری اگر این بیماری ظهور پیدا میکنه و این میکروب تکثیر پیدا بکنه، شدیدترین علائم عمومی رو ما در گاو شیری خواهیم داشت و یه نکته دیگه هم خدمت شما که معمولا در سراسر دنیا این حالت، این ورم پستان مایکوپلاسمایی ما داریم. خب باز هم اینجا 2-3 تا نکته دیگه هم خدمت شما بگم. در حال حاضر تصور بر اینه که اگر مایکوپلاسماها در گله ظهور پیدا بکنن و ایجاد ورم پستان بکنن، میتونن با بیماری‌هایی مثل پنومونی، بیماری‌های ادراری تناسلی و پلی آرتریت‌ها در تلیسه ها و گوساله ها، بیماری‌های مفاصلی در تلیسه ها و گوساله ها خودشون نشون میده. پس اگر تو گله شما احیانا دیدید که پنومونی و بیماری‌های آرتریت در گوساله‌های جوانمون که شیرخوار هستن داره زیاد میشه، مشکوک بشید به بیماری‌های مایکوپلاسمایی و حضور مایکوپلاسما در گله. و برعکس اگر در گله شما دیدید آرتریت داره زیاد میشه، باز هم مشکوک بشید که احتمال خیلی زیاد مایکوپلاسما ماستایتیس شما در گله دارید. حتما کشت بدید و به تشخیص دقیق و قطعی برسید که بتونید درمان و کنترل و پیشگیری در دامداری خودتون پیش ببرید. خب عامل این مایکوپلاسما، ببینید 2-3 تا نکته بسیار کلیدی کاربردی رو خدمت شما عرض کردم. عامل مایکوپلاسما ماستایتیس در گاو شیری و در گله های ما مایکوپلاسما بوویس هستش که یکی از مهمترین عوامل ورم پستان در دنیاست. باز هم چند تا نکته. اگر شیر ما در درجه 4 درجه سیلیسیوس باشه و دمای 4 درجه باشه و مایکوپلاسما در شیر باشه، تا 63 روز میتونه این میکروب بمونه و تکثیر پیدا بکنه. اگر در دمای 20 درجه باشه تا 120 روز میتونه دوام پیدا بکنه و کلونیزه بشه و تکثیر پیدا بکنه و این اهمیت مایکوپلاسما ها رو نشون میده که میکروب یک مقدار چغری هستش و واقعا سخته درمان این میکروب به خصوص در ورم پستان. خب در گاوهای شیرده معمولا یه نکته دیگه هم دارم میگم. باز میخوام اینا همش کده و دارم جملاتی رو من نوشتم به صورت کد و نکته‌های بسیار مهم که اگر هر کدوم از اینها تو ذهنتون باشه یادداشت برداری بفرمایید و اینها بعداً به درد شما در فارم خواهد خورد و همین الان هم میتونید استفاده بکنید. اگر احیانا اینها رو جمع‌بندی کنید و تو ذهنتون به صورت نکته بندی کنید، خیلی راحت میتونید بیماری رو در فارم تشخیص بدید.
در گاوهای شیرده معمولا میبینید هر 4 کارتیه این اتفاق میفته و هر 4 کارتیه درگیر هستش، اما در گاوهای خشک معمولا 1 الی 2 تا کارتیه درگیر این ورم پستان. باکتری در شیر آلوده، در دام آلوده، مایکوپلاسما ها هنوز با توجه به اینکه دامی که درگیر مایکوپلاسما شده و درمان شده و بهبودی کامل حاصل شده، هنوز مایکوپلاسما ها رو مدت طولانی دفع میکنه. حواسمون به این مسئله باشه که مشکلات دیگه تو گله ما ظهور پیدا نکنه. خب بیماریزایی این مایکوپلاسما ها، منبع عفونتش، این باکتری معمولا همراه با دامهای بهبودی یافته‌ای که همین الان خدمت شما توضیح دادم، معمولا این میکروب از طریق پستان آلوده‌ای که درگیر مایکوپلاسما هستش از طریق شیر این مایکوپلاسما دفع میشه، از طریق ترشحات مجاری تناسلی واژن و مجاری فوق تنفسی معمولا مایکوپلاسما ها همراه با آروسول ها و قطرات ریز این مایکوپلاسما ها میتونن دفع بشن و بیماریزایی ایجاد بکنن. اما راه آلودگی مایکوپلاسما بوویس معمولا روی غشاهای مخاطی و از طریق کانال سرپستانک ها وارد خون میشن و به همین دلیل میبینید 4 کوارتر پستان میتونه از طریق انتقالی که از طریق خون به کارتی های دیگه انتقال پیدا بکنه و راحت هر 4 کارتیه پستان رو درگیر بکنه. بریم برای علائم بیماری، بعد در خدمت شما خواهم. علائم مایکوپلاسما بوویس در سطح فارم، در سطح گله، توی گاوهایی که درگیر مایکوپلاسما ها شدن رو با هم مرور میکنیم. بعد من چند تا نکته خدمت شما بگم. یکیش کاهش ناگهانی شیر، یعنی یک دفعه میبینید دام ما با شرایط خوبی که هم داره، خوراکش هم خوبه، ولی یه دفعه افت تولید شدیدی پیدا میکنه. تورم غده‌های لنفاوی فوق پستانی، امکان ابتلا هر 4 کارتیه می‌بینیم با هم درگیر ورم پستان شده و شیر تغییر شکل پیدا کرده. معمولا توی این بیماری تب بسیار بالایی ما نداریم، یه تب خفیفه، به همین خاطر دام ما معمولا اشتها به خوراک داره، دیپرس نیست، افسرده نیست، گوشه‌گیر نیست، مثل بقیه گاوا میره خوراکشو میخوره ولی درگیر ورم پستان هستش. در مراحل ابتدایی هم می‌بینید شیر طبیعیه ولی افت تولید شیر رو ما داریم. وقتی که پیشرفت بیماری صورت بگیره و دام ما مزمن میشه، شیر به صورت پنیری شکل یا ماستی شکل در میاد و هفته‌های زیادی، مدت طولانی با وجود درمان‌های قوی که رو میذاریم، شیر قوام پنیری خودش رو داره و شیر طبیعی نیست، با توجه به اینکه دام ما از لحاظ ظاهری کاملا سالم هستش. در گاوهای خشک تورم بافت پستان می‌بینید اندک، آنچنان تورم و آماس در بافت غده پستانی ما نداریم. 1 الی 2 تا کارتیه معمولا درگیر میشه و می‌بینید وقتی هم که تخلیه انجام میدیم از کارتیه ها، می‌بینید شیر به صورت پنیری از بافت پستانی خارج میشه. در سایر گاوهای گله یا حیوانات شیری جوان معمولا خدمت شما اول ویدیو توضیح دادم که همراه با آرتریت و پنومونی ها در گله شیوع پیدا میکنه و خود گاو ما که درگیر مایکوپلاسما بوویس میشه و درگیر ورم پستان میشه، میتونه خود همون گاو هم درگیر آرتریت بشه یا درگیر پنومونی بشه، میتونه میکس بشه این بیماری و تشدید بکنه این عامل بیماری دام مریض ما رو. خب برای تشخیص این بیماری، حالا ما اینها رو تا حدودی ذهنیت پیدا کردیم، فهمیدیم که در همه سنین معمولا این اتفاق میفته، هر 4 کارتیه درگیر میشه، در همه مراحل شیرواری، اول، وسط، آخر شیرواری ممکنه اتفاق بیفته، گاو خشک ما ممکنه درگیر این ورم پستان میشه. عرض کردیم در اول مرحله شیرواری اگه اتفاق میفته معمولا بیماری حالت شدیدتری پیدا میکنه، تب بالاتری داره، بیشتر سپتیسمی اتفاق میفته، ولی تو مراحل بعدی این بیماری معمولا این حالت‌ها رو نداره. جنبندی دارم میکنم خدمت شما و تشخیص قطعی که من دامپزشک کلینیسیان که میخوام توی فارم، در سطح فارم این بیماری تشخیص بدم، مهمترین کاری که میتونم بکنم باید
ارسال نمونه و کشت شیر به آزمایشگاه باشه و تشخیص قطعی که صورت میگیره و جداسازی مایکوپلاسما به ما میگن که این دام درگیر یا توی بالک تانک به ما میگن که مایکوپلاسما بوویز در بالک تانک شیرتون هست. خب وقتی این اتفاق میفته و بر اساس این علائم بالینی که ما داریم و شیوع آرتریت ها و واژنیت ها و پنومونی ها در گلمون زیاد میشه، حتما ما باید برنامه کنترل و پیشگیری خیلی سفت و محکمی رو داشته باشیم. این میکروب خیلی سختیه و چغلیه و واقعا درمانش یه مقدار به خصوص درمان آرتریت ها، درمان ماستایتیس ها یه مقدار سخته و شاید بگم که معمولا درمان با شکست روبرو میشه. خب پس درمان پروگنوز خوبی نداره، پیشاگهی خوبی نداره، ولی خب معمولا در موارد سپتیسمی میتونید از تتراسیکلین ها، میتونید از اریترومایسین، تایلوزین برای درمان این بیماری استفاده بکنید. خب کنترل و پیشگیری اینجا که اهمیت این بیماری رو خدمت شما گفتم، پس اهمیت پیشگیری و کنترل این بیماری دو چندان میشه. پس چه کار بکنیم؟ گاوهایی رو که درگیر ورم پستان شدند و مایکوپلاسما تشخیص داده، حتما چون بیماری میکروب واگیردار هست حتما باید یک باربند اختصاصی برای اینها قائل بشیم، قرنطینه بشن، شیردوشی کاملا جدا صورت بگیرن. اگر نه آخرین گاوهایی باشن که وارد شیردوش میشن، بعد از اینکه اینها دوشیده میشن تمام سیستم های شیردوشی باید ضد عفونی بکنیم، لاینرها رو ضد عفونی بکنیم، سعی کنیم از دستکش های یک بار مصرف استفاده بکنیم، ضد عفونی دست کارگران شیردوش باید صورت بگیره و خدمت شما بگم که از دستمال کاغذی های یک بار مصرف استفاده. همه نکات کنترلی بیماری های ورم پستان واگیردار رو که تو جلسات قبلی عرض کردم اینجا هم باید لحاظ کنیم و مهمترین کار حفظ سلامت پستان گاو هستش. امیدوارم تا اینجا مفید بوده باشه. در جلسات بعدی بیماری‌های ورم پستان دیگری رو با هم مرور می‌کنیم، با هم پیش میریم. انشالله که هر سوالی تو ذهنتون پیش میاد کامنت کنید و مهمترین کاری که میتونید بکنید حتما نکاتی رو که خدمت شما میگم چون معمولا فرار هستش یادداشت برداری بفرمایید. با توجه به اینکه این ویدیوها ضبط میشه، سیو میشه، ماندگاره تا ابد، ولی بهترین کار این که نکته برداری بفرمایید که و در نهایت ما جمع‌بندی خواهیم کرد و درمان خیلی وسیع و کنترل پیشگیری خیلی وسیع در مورد تمام ورم پستان ها تو یک ویدیو به صورت اختصاصی خواهم گفت. امیدوارم که برای همه شما مفید بوده باشه.